اومدیم به یه سفر دیگه، اومدیم به ترکیه. اینم از عنوان شهر. اینجا بقایای یه خونه رومیه. اینجا دیگه زدن ایران از کمر نصف کردن. صبح بگی تو بخیر. امروز روز دوم جزیره کاس هستیم. حالا اومدیم یه سری جای دیگر بگردیم و بعدش هم میریم به دوستای من تو این جزیره. که ویدیو رو گرفتم تا بعد از اون تقریبا که رفتیم هتل دیگه انقدر خسته بودم گرفتم خوابیدم. غروب بلند شدم دیگه رفتم شام خوردم اومدم و واقعا دیروز نیاز داشتم که استراحت کنم. این مریضیم اذیت میکنه و اینکه قرص میخورم حالا آدمو یکم شل میکنه. حالا بریم جای اول با هم ببینیم. اومدیم اسکلپیون داخل شهر کاس و اینکه اینجا تقریبا هولوش 3-4 کیلومتری با شهر فاصله داره. قرن سوم و چهارم قبل از میلاد مسیح ساخته شده. یه حالت درمانی داره و به عنوان مرکز درمانی استفاده می‌شده. حس آرام بخش از این داستانا. حالا این اسمش از کجا آمده؟ اسکلپیون از اسکلپیس، خدای علم پزشکی یونان باستان. خیلی معتقدن علم پزشکی که بقراط تو این جزیره دیروزتون توضیح دادم که به دنیا آمده، تو این جزیره پایه‌گذاری کرده، اینجا رشد پیدا کرده. میگن این علم پزشکی که اون زمان بوده برای اون زمان خیلی علم پزشکی پیشرفته‌ای بوده که استفاده می‌کردن. نمیدونم چرا اینجا یه حس شبیه فیلم اجزا وارد میشود بروسلی داره. اون صحنه‌ای که مسابقه میدادن خیلی شبیه اونجاست. یکی از روش‌های درمانی اینجا خواب درمانی بوده. میگن که بیمارا بعد از مراسم خاصی میخوابیدن تو معبد، بعد اینکه حالا یا اسکلپوس یا مارای معبد تو خواب ظاهر میشدن واسهشون و راه درمان رو نشونشون میدادن. این یکی از اون راههای درمان اینجا بوده، خواب درمانی. و اون مارای مقدس هم به همون حالا نماد پزشکی هستن که از موقع بودن و الان هم هستن. یکی از نکات جالبش اینه که اینجا بالای تپه است و قشنگ مشرفه به جزیره و دریا. یه جای با صفا و باحالیه. در واقع اینجا خیلی بیشتر شبیه بیمارستانه تا معبد، ولی خب بیمارا از سراسر یونان و این ور اون ور می اومدن اینجا و قربانی میدادن و اینجا میموندن که درمان بشن. در واقع یک بیمارستان بوده براش. من معمولاً کلاً از گروه جدا حرکت میکنم و جلوتر حرکت میکنم که هم بتونم یه فضای خالی تری رو واسهتون ضبط کنم، همین که خلوت بشه راحت‌تر حرف زد، مزاحم دیگرون نشه. حالا الان من زودتر از اونها که اون پایین دارن صحبت میکنن اومدم بالا که اینجا واسهتون ویدیو بگیرم تا خلوته. همونجوری که دیدین اینجا چندین طبقه داره. حالا نمیدونم داستان طبقاتش چیه و اینکه احتمالاً حالا یه جا عبادتگاه بوده، یه جا محل درمان بوده، یه جا محل خواب بوده، همون بوده. ولی خب اینجوری احتمالاً اون یانا که خیلی سالم بودن دیگه میومدن بالا دیگه، چون خیلی پله بود دیگه. از حال روز نظار من معلوم خیلی پله بود. دوباره اینجا هم طبق داستانهایی که توی منطقه اتفاق میفته اینجا بر سر زلزله و جنگ و این داستانا خراب شده متاسفانه. دیگه داریم میریم سمت اتوبوس، ولی حالا تو راه این مسیرم یکم نشون داده میشه مسیریه. واقعا جای با صفاییه. بندگان خدا حق داشتن میومدن اینجا، واقعا شفا پیدا میکردن. جای باحالی، جای همگیتون سبز. اینجا نوشته حق ندارید چیزی بخورید و نمیدونم رو این آثار باستانی بپر کنید و بکنید و یعنی بردارید برای خودتون، نمیدونم احتمالاً گوشهشو بردارید برای خودتون و بیکینی رو پوشید. یه جمهوری اسلامی طوری دارن تو خودشون اینجا. بیکینی رو نمیدونم مشکلش چیه، ولی خب شاید دیگه اماکن عمومی، ولی مذهبی نیستش، نمیدونم. در
مسیر رسیدن به این روستای من یه توقف دیگه هم داریم. قراره بریم اینجا یه چشمه آب مقدسی هستش. حالا داستان داره واسهتون تعریف می‌کنم کم کم تو رو. بریم این چشمه آب برداریم. یه چشمه آب قدیمیه. یکی از کاربردهای این چشمه‌ها این بوده که مثل کافه‌های الانه مردم جمع می‌شدن اونجا با هم می‌شستن صحبت می‌کردن و این داستانا. وقت می‌گذروندن با هم در این چشمه. رفتم آب بخورم، دست گرفتم زیر این آبی که میومد و با دست خوردم. یاد دوران دبستان افتادم، موقعی که لیوان نداشتیم همه دم آبخوری دست شد زیر لوله آب بود. اینا یه سیستم لوله کشی پیچیده دارن. از این چشمه‌هایی که تو کوه هستش و از این آب‌هایی که تو قنات هست یه سیستم لوله کشی آوردن تا رسیده به این چشمه‌های تو شهری که اکثر اینا تو زلزله 1933 خراب میشه مثل قسمت عمده شهر. بعد دیگه تصمیم میگیرن که بیا اینا رو بازسازی کنن، حالا به سبک ایتالیایی و عثمانی. حالا اونی که اینجا رو چشمه مقدس میکرد داستانش اینه که میگن اگر قرار بچه دار بشی باید جهت خلاف اقربایی ساعت از همه لوله هایی که از این چشمه میاد بیرون آب بخوری و اگر میخوای عروسی کنی جهت اقربایی ساعت از تمامی لوله هایی که از این چشمه میاد بیرون باید آب بخوری. پس خانم آقایون که طلبی دارن حاجتی دارن بفرمایید. گلایسایتیش. این خانم تورگاید ما از یکی از این همسفرهای پرسید کدومشو میخوای ازدواج کنی یا میخوای بچه دار شی؟ گفت دوتاش. گفت دوتاش که الان مشکل دیگه، حالا یه سری بعد از این ور بری اون ور، یه سری جهت خلاف اقربایی ساعت بعد برگردی. بعد تازه درخواستاش هم بیشتر بود، گفتش که حتما باید بچه دختر بشه. فکر کنم باید یه چشمه دیگه واسش پیدا کنیم کار دختر پسرم انجام بده. واسه زمستون هیزم جمع کرده. خونه قدیمی باحالیه.